والله راستش ما انقدر این سفر پاکستان سریع بود ما نتونستیم که سر قبر مزار علامه اقبال لاهوری بریم. توی مسجد شاهیه دیگه. توی اینجا هست خیلی سریع رفتیم پاکستان رو برگشتیم. علامه اقبال لاهوری که در میان ما به شاعر بیشتر شناخته شده ولی حکیم، فیلسوف، دانشمند، سیاسی، داره فعالیت سیاسیه که تو خود پاکستان به علامه اقبال لاهوری میگن حکیم الامه. این آدم حکیمیه. یکی از ایده هایی که ایشون داشت که بابتش سفرهای زیادی هم کرد ایده امت واحده اسلامی بود و حتی به خاطر همین ایده‌ای که ایشون داشت ایران اومد، ترکیه رفت، عراق رفت، همه جای کشورهای اسلامی میرفت ایشون و یه 7-10 سال بعد از رحلتشون جمهوری اسلامی پاکستان درست شد. میدونید که پاکستان یک کشور نوظهوریه. ایشون نظرش این بود که باید مجموعه مسلمان‌ها از مجموعه هندوها و از مجموعه هندوستان جدا بشن اینا و شدن در اولوش 70 سال پیش مجموعه جمهوری اسلامی پاکستان درست شد و این ایده رو داشت و اتفاقا نسبت به ایران هم و اتفاقات ایران خیلیشون حساس بود که تو شعراش هم و در اشعار فارسی ایشون هم اینها اومده که یک نظر خیلی با دقتی به ایران داره که و این رو و ظهور حضرت امام رو و به اعتقادم تو این شعراش ظهور حضرت و قیام حضرت امام رو داره یه حدی پیش بینی میکنه از فضای ایران و اون هوش و استعدادی که داشته اینجوری تشخیص میده که یه اتفاقاتی در ایران خواهد افتاد و دنبال برکنار گذاشتن نگاه‌های ملی گرایانه اینجوری بوده که امت واحد اسلامی رو درست بکنه. چون چراغ لال سوجن الله الله در خیابان شما الله الله ای جوانان عجم ای جوانان عجم جان من و جان شما میرسد مردی که زنجیر غلامان بشکنه. الله الله دیدم از روزن دیوار زندان شما دیدم از روزن دیوار زندان شما. बहुत अच्छा माशाल्लाह बहुत अच्छा जबरदस्त